آنهایی که کمتر تو را میشناسند همیشه میگویند خوش به حالت. فکر میکنند آرامش تو و شادیت نتیجه بیخیالی هاست. فکر میکنند تو بلدی دنیا را نادیده بگیری و به خیالشان بدیهای دنیا را حس نمی‌کنی. آنها فکر میکنند دیوار شادی تو به اندازه صدای خنده هایت بلند است. اما کسانی هستند که بیشتر تو را میشناسند، بیشتر در کنار تو بودند و یا عمیق‌تر تو را دیدند. آنها میفهمند و میدانند که بدیهای دنیا را خوب دیده ای. میبینند ناراحتی هایی را که روی دلت سنگینی میکند را بلدی با چند تا خنده بلند از سرزمین قلبت بیرون کنی. آنهایی که تو را بیشتر بشناسند حساب نفسهای سنگین شده‌ات را دارند و میبینند گاهی با تهمانده امید تاری چشمهایت را پاک میکنی. آنهایی که تو را بهتر میشناسند خوب میدانند همیشه قاعده ها برعکس است. آدمهایی که زیاد میخندند زیاد نمیخندند. آنهایی که دوست زیاد دارند دوستهای کمی پیدا میکنند و آنهایی که میخواهند همیشه غمگین به نظر برسند غمهای کوچکتری دارند. قدر شادی را کسانی میدانند که قلب سنگین تری داشته باشند.